با سلام و درود خدمت همه حاضرین در جلسه و همه عزیزانی که از لایو یوتیوب ما رو آنلاین دنبال میکنند. امروز 13 ژانویه برابر با 23 دی ماه در خدمت شما هستیم با یکی دیگر از جلسات کمیته محیط زیست. در ابتدا معرفی میکنم سخنرانان جناب آقای سپهر رضایی شایان، گزارش و تحلیل موارد نقص حقوق محیط زیست در آذر ماه 1401، جناب آقای اسفر خدابنده سامانی، بررسی و تحلیل کنوانسیون منطقه کویت برای همکاری درباره حمایت و توسعه محیط زیست دریایی، جناب آقای قندیل دادخواه، اثر سدسازی بر محیط زیست ایران رو سخنرانی می‌کنند. و در آخر بحث آزاد رو داریم با موضوع هوای پاک که دوستان در هر وقت میتونن نظرات خودشون رو با ما به اشتراک بذارن. دعوت میکنم از آقای سپهر رضای شایان سخنرانی خودشون رو شروع کنن. مایک در اختیار شماست، بفهم. سپاس از شما خانم آقا بیگی. در ماه آذر ماه متاسفانه بیشترین موارد نقضی که در محیط زیست داشتیم آلودگی هوا بود که برابر بود با ماه آبان 40 مورد، آلاینده های زیست محیطی 5 مورد، آتش سوزی و از بین بردن مراتع و جنگل ها 9 مورد، بحران آب، آلودگی و خشکی تالاب ها و رودخانه ها 11 مورد و گونه های جانوری در معرض خطر انقراض 28 مورد از مهمترین مواردش بودند. من تعدادی از اونها رو گلچین کردم چون موارد واقعا بسیار بود. امیدوارم که موارد مهم و پرفایده‌ای باشه. معرفی خطرناک‌ترین شهر ایران، هشدار، به این شهر سفر نکنید. بر اساس اطلاعات مرکز ملی هوا و تغییر به اقلیم سازمان حفاظت محیط زیست، از 8 کلان شهر کشور امروز 29 آذر عراق به عنوان آلوده ترین کلان شهر با آلاینده شاخص ذرات معلق کمتر از 2.5 میکرون و رسیدن به عدد 142 در وضعیت ناسالم برای گروه های حساس شناخته شده است. اصفهان، تهران، اهواز، مشهد، تبریز و کرج نیز آلودگی هوا برای گروه های حساس را با رسیدن به عدد 139، 135، 134، 123، 120 و 105 میکرون شناخته شد. این گزارش مغایر است با هدف 13 سند 23 یونسکو، اقدام فوری برای مبارزه با تغییرات آب و هوا. دستگیری فردی به جرم قطع درختان تاق در منطقه حفاظت شده رئیسی نیشابور. به گزارش خبرنگار آریا در نیشابور، رئیس اداره حفاظت محیط زیست نیشابور اظهار کرد فردی که به جرم قطع درختان تاق در منطقه حفاظت شده رئیسی توسط یگان حفاظت محیط زیست دستگیر و با شکایت به اداره حفاظت محیط زیست معرفی شد، مورد پیگرد قانونی قرار گرفت و به زودی دادگاه ایشان برگزار خواهد شد. این گزارش مغایر است با هدف 15 سند 23 یونسکو، حفاظت، بازیابی و ترویج استفاده پایدار از اکوسیستم‌های زمینی، مدیریت پایدار جنگل‌ها، مبارزه با بیابان زدایی، متوقف و معکوس نمودن فرسایش زمین و توقف و از بین بردن تنوع زیستی و اصل 50 قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران، تخریب محیط زیست. ابهامات یکی از حساس‌ترین پروژه احداث سد در ایران، فاجعه‌ای بزرگتر در حال وقوع است. مخالفان آبگیری سد چمشیر خواستار انجام مطالعات دقیق‌تر و پاسخ به ابهامات و سوالات هستند. سازمان حفاظت محیط زیست در این میان واکنش 2 نفر را اتخاذ کرده که بیشتر به نفع سازندگان سد چمشیر تمام شد. این سازمان از انتشار گزارش و ارزیابی محیط زیستی اجتناب می کند. در حالی که این گزارش ارزیابی پروژه محرمانه نیست و سازمان محیط زیست موظف است گزارش ها را منتشر کند. این مورد مغایر است با هدف 14 سند 23 یونسکو، حفاظت و استفاده پایدار از اقیانوس ها و دریا و منابع دریایی برای توسعه ناپایدار. یک شرکت در جزیره خارک به دلیل آلودگی نفتی جریمه شد.
مدیر کل حفاظت محیط زیست استان بوشهر گفت یک شرکت در جزیره خارک به دلیل آلودگی خاک بر اثر آلاینده بودن گودال‌های نفتی جریمه شد. به گزارش خبرنگار مهر، فرهاد قلی‌نژاد صبح دوشنبه در جمع خبرنگاران اظهار داشت حفاظت از محیط زیست و مقابله با آلودگی‌های خاک، آب، هوا و غیره را به صورت جدی در دستور کار داریم و در این راستا برخورد قانونی صورت می‌گیرد. وی با اشاره به اینکه یک شرکت در جزیره خارک به دلیل آلودگی خاک بر اثر آلاینده بودن گودال‌های نفتی محکوم شد، افزود محکومیت قطعی یکی از شرکت‌های موجود در جزیره به دلیل آلوده کردن خاک بر اثر آلاینده‌های نفتی انجام شده است. این گزارش مغایر است با هدف 14 سند 23 یونسکو، حفظ و استفاده پایدار از اقیانوس‌ها و دریاها و منابع دریایی برای توسعه ناپایدار. آتش سوزی جنگل های منطقه ساری با سوخت حدود 2 هکتار مهار شد. فرمانده یگان حفاظت اداره کل منابع طبیعی مازندران ساری گفت آتش سوزی در منطقه جنگلی پاچی میانرویه روستای کوهستانی سنگدره دقایقی قبل مهار شد. سرهنگ مجید زکریایی روز یکشنبه در گفتگو با خبرنگار ایرنا ضمن سپاسگزاری از اطلاع رسانی به موقع اهالی منطقه و کمک و مشارکت دوستداران طبیعت بخشدار افسود بررسی‌های اولیه نشان می‌دهد که حدود 2 هکتار از جنگل‌ها به صورت سطحی سوخته است که به نظر می‌رسد درختان بتوانند دوباره تجدید حیات کنند. وی با توضیح اینکه 90% درختان این منطقه به دلیل کوهستانی بودن و خزان می‌شوند، افسود 10 تا 15 سانتی متر آنها نیز مهار شده است. از آنجایی که طبق اخطار هواشناسی ماموران یگان حفاظت محیط زیست و منابع طبیعی در آماده باش هستند، حریق به موقع انجام شد. این گزارش مغایر است با هدف 15 سند 23 یونسکو حفاظت، بازیابی و ترویج استفاده پایدار از اکوسیستم‌های زمینی، مدیریت پایدار جنگل‌ها، مبارزه با بیابان‌زدایی، متوقف و معکوس نمودن فرسایش زمین و توقف و از بین بردن تنوع زیستی و اصل 50 قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران آلودگی محیط زیست. خشکی 60% مساحت تالاب‌های کشور، حق آبی که بلعیده شد. رئیس اداره احیای تالاب‌های اداره کل حفاظت محیط زیست خوزستان با اشاره به خشک شدن 60% از مساحت تالاب‌های کشور گفت تقریبا تمام تالاب‌ها در پایین سطح منابع تغذیه آنها یعنی رودخانه ها قرار دارند. بنابراین حق آب تالاب ها در بالادست رودخانه ها با مدیریت غیر صحیح آب در بخش کشاورزی و یا صنعت از بین رفته و یا بلعیده شده. ایشان اظهار کرد تالاب ها بخش مهمی از دارایی های هر کشور محسوب می شوند، اما متاسفانه در ایران هنوز ارزش اینها به اندازه کافی بنیادی نشده است. این گزارش مغایر است با هدف 6 سند 23 یونسکو، تضمین در دسترس بودن و مدیریت پایدار آب و فاضلاب برای همه و اصل 50 قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران آلوده نکردن محیط زیست و تخریب آن. پروژه زیست محیطی دیواره ساحلی کنارک باید تخریب شود. مدیر کل دفتر حفاظت از زیست بوم‌ها و سواحل دریایی سازمان حفاظت محیط زیست گفت دیواره ساحلی کنارک باید تخریب شود و امیدواریم که دستگاه‌های نظارتی در این موضوع ورود جدی و مؤثر داشته باشند. این دیواره به طول 3000 متر و عرض حدود 80 متر در ساحل شهری بندر کنارک در استان سیستان و بلوچستان به پیش می‌رود، در حالی که هدف از ساخت این دیواره جلوگیری از سیلاب، طوفان، سونامی و همچنین مبارزه با قاچاق اعلام شده است. این گزارش مغایر است با هدف 15 سند 23 یونسکو حفاظت، بازیابی و ترویج استفاده پایدار از اکوسیستم‌های زمینی، مدیریت پایدار جنگل‌ها، مبارزه با بیابان‌زدایی، اصل 50 قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران آلوده نکردن و تخریب محیط زیست. تخریب 7 کوخ شکار پرنده در استان مرکزی. فرمانده یگان حفاظت اداره کل حفاظت محیط زیست استان مرکزی با بیان اینکه در راستای مقابله با قاچاق پرندگان 7 کوخ شکار پرنده در این استان تخریب شد گفت پرندگان نقش مهمی در تعادل اکوسیستم و چرخه حیات دارند و نیاز است دوستداران محیط زیست هر گونه تخلف در این حوزه را به سامانه اطلاع دهند تا در اسرع وقت نسبت به پیگیری‌های آن اقدام کنیم.
به گزارش خبرنگار ایلنا، عباس جودکی در جمع خبرنگاران و اصحاب رسانه افزود همه ساله با فرارسیدن فصل پاییز مهاجرت پرندگان شکاری به عرصه‌های جغرافیایی پایین‌تر از جمله به استان مرکزی آغاز می شود. بر این اساس برخی افراد سودجو به صورت غیرمجاز اقدام به زندگیری، نگهداری و تجارت این پرندگان می کند. این گزارش مغایر است با هدف 15 سند 23 یونسکو حفاظت، بازیابی و ترویج استفاده پایدار از اکوسیستم های زمینی، مدیریت پایدار جنگل ها، مبارزه با بیابان‌زدایی، متوقف و معکوس نمودن فرسایش زمین و توقف از بین بردن تنوع زیستی. و آخرین گزارش، شوری فاجعه بار آب رودخانه زهره با ساخت سد چمشیر، نابودی 4000 هکتار جنگل و درختچه. کارشناسان نسبت به شوری فاجعه بار آب رودخانه زهره با ساخت سد چمشیر هشدار دادند و حالا سازمان حفاظت محیط زیست اعلام کرد هر گونه انحراف از رهاسازی حداقل حق آب محیط زیستی سد چمشیر را میتواند کیفیت رودخانه را با مشکل مواجه کند. به گزارش خبرنگار اجتماعی تصمیم برنامه ریزی برای ساخت سد منجر شده تا رودخانه زهره آلوده شود. این گزارش مغایر است با هدف 15 سند 23 یونسکو حفاظت، بازیابی و ترویج استفاده پایدار از اکوسیستم های زمینی، مدیریت پایدار جنگل ها، مبارزه با بیابان زدایی، متوقف و معکوس نمودن فرسایش زمین و توقف از بین بردن تنوع زیستی. گزارش ها فراوان بود ولی این مختصر گزارش رو گفتم، امیدوارم که مفید واقع باشه. ممنون از وقتی که در اختیارم قرار دادید. سپاس از جناب آقای شایان، ممنونم از گزارشی که دادید. دوستان اگر که نظری دارید در رابطه با اخبار نفس میتونید بفرمایید که ما رو در اختیارتون بذاریم. خب دعوت میکنم از جناب آقای اصغر خداوندی سامانی بررسی و تحلیل کنوانسیون منطقه کویت رو داشته باشیم ازشون. بفرمایید، ما در اختیارتون. با سلام خدمت دوستان و وقتی که اختیار بنده گذاشتید. موضوع سخنرانی کنوانسیون منطقه کویت برای همکاری درباره حمایت از محیط زیست دریایی در برابر آلودگی. این کنوانسیون مذکور کنوانسیونی که بین 8 کشوری که در خلیج فارس به دریای عمان با هم منافع مشترکی دارن در قسمت دریایی، این کشورهای بحرین، ایران، عراق، کویت، عمان، قطر، عربستان و امارات متحده عربی. این کنوانسیون به این شکل است که این کشورها با هم توافق کردن که از مواد مثل مواد نفتی و یا مواد مضر یا سمی یا فعالیت‌هایی که انسان در خوشی انجام میده و باعث میشه دریا رو آلوده کنه مثل فاضلاب‌ها جلوگیری بشه، که این خودش جلوگیری کنه از خطر روزافزونی که برای حیات دریایی ایجاد میشه، برای شیلاب ایجاد میشه و برای سلامتی انسان ها. دلیلش هم اینه که خلیج فارس یک اکوسیستم آبی خیلی خوبی داره، ذخایر نفت گاز زیادی داره، از نظر منطقه دریای سومین خلیج بزرگیه که مساحت حدود 240 هزار کیلومتر مربع داره. عمق آب متوسطی داره، حتی اکثر عمق آبی که ثبت شده حدود 94 متره. 8 کشور خلیج فارس احاطه کردن و بخاطر اینکه خلیج فارس یک دریای تقریبا میشه گفت نیمه بسته است، اگر آلودگی هم توش ایجاد بشه به این راحتی از بین نمیره، پس هم آسیب پذیره و آلوده شدنش خیلی اهمیت داره، هم برای اکوسیستم دریایی خیلی حساسیت داره و جانوران و سیستم دریایی و برای خود انسان هم که در خشکی مضرات زیادی داره. برای همین خیلی مهم بود و این کنوانسیون بین این کشورها انجام شد در 30 ماده و تاریخ انعقاد این 24 آوریل 1978، تاریخ لازم الاجرا شدنش 1 ژوئیه 1979 میلادی، تاریخ عضویت ایران 1 ژوئن 1980. محل انعقاد این کنوانسیون قرار کویت بوده که این کشورها به این توافق رسیدن
بعضی از ماده و موادش که حالا مهمتره را نمیست خلاصه اون ما میکنم. ماده یکش از تعاریف آلودگی دریایی را تعریف میکنه. آلودگی دریایی داخل کردن مواد یا انرژی در محیط زیست دریایی به وسیله انسان به طور مستقیم یا غیر مستقیم که اثرات زیان بخشی داشته باشه برای آسیب زدن منابع زنده که به طب برای انسان و سلامتی انسان خطرناک، در مورد فعالیت‌های دریایی از جمله ماهیگیری و استفاده از آب دریا. ماده دوش مثلا شمولی جغرافیایی رو میگه، مناطق جغرافیایی رو میگه که بیشتر این بحثی که هستش در این ماده، مهمترین بحثش محدودی در آبهای داخلی هر کشور جز این قرارداد حساب، جز این کنوانسیون حساب نمیشن، به جز اینکه خود کشورها بخوان رعایت کنن. آبهایی هستن که دوزهای مشترک هستن مشمول این کنوانسیون شدن. ماده استش تعهدات عمومی کشور هست که از 5 ماده تشکیل شده که مهمترین قسمتش میگه کشور علاوه بر پروتکل همکاری منطقه‌ای برای مبارزه با آلودگی ناشی از نفت و سایر مواد مضر میتوانند در موارد دیگه خودشون هم نسبت به تهیه پروتکل های دیگه اقدام کنن، یعنی میتونن قوانین یا بندهایی را بیارن و الحاق کنن به این کنوانسیون. و مهمترین بندی هم که داره میگه دولت هایی که جزء این کنوانسیون هستن باید سعی کنن که روایت کردن این کنوانسیون باعث نشه یک آلودگی محیط زیستی دیگه داخل بشه با محیط زیست. باید حواسشون به این نکته باشه. و مهمترین پروتکلی که توی این کنوانسیون هست 5 پروتکله و 5 منبع آلودگی مهمه که باعث آلوده شدن آبهای دریا میشه. یکی آلودگی از کشتی هست. طبق کنوانسیون با رعایت مقررات قابل اجرای قوانین بین المللی برای جلوگیری از آلودگی و کاهش آن و مبارزه با آلودگی در منطقه دریایی که از تخلیه عمدی یا تصادفی موادی از کشتی ها ناشی میشه، مثل تخلیه فاضلاب های کشتی ها، مثل تخلیه آب توازن کشتی ها یا مثلا مخازن شستشو کشتی ها که امکان داره تو دریا تخلیه بشه. توی این زمینه، توی این ردیف آلودگی از کشتی ها، مهمترین چالشی که الان تو خلیج فارس هست حضور کشتی و ناوهایی هستن که به صورت اتمی هستن، سوخت اون ناو سوخت حالا فسیلی نیست، به صورت اتمیه، که تا امروز 3 تصادف به تصادف ثبت شده که ناوها به هم خوردن، ولی خوشبختانه رادیواکتیوی به آب نفوذ نکرده که اگر چنین اتفاقی در این منطقه بیفته کل دست آب شیرین کنها از کار میفتن که خودش یه مضر بسیار بزرگی میشه برای این منطقه. پروتکل بعدی آلودگی ناشی از تخلیه مواد زاید از کشتی ها و وسایل نقلیه هوایی، این هم مثل همین تخلیه فاضلاب ها و این مسائل. و یک مسئله دیگه که هست وسایل نقلیه هوایی که اونم کشورها متحد شدن که جلوگیری کنن و کنترل بکنن. البته توی زمینی تخلیه فاضلاب هواپیماها در دریا متاسفانه هم در دریا هم در خشکی بعضی از ایلاهنها این کار انجام میدن و پیگیریش خیلی سخته، چون که توی منطقه سیستم ها میتونه باز کنه تخلیه کنه و بالا داره میره، به این راحتی نمیشه اون پرواز ردیابی کرد، خیلی متوجه نمیشن این کار انجام میشه متاسفانه بیشتر در زمینه. و کشتی ها هم بعضی از کشتی ها و شرکت های کشتیدانی وقتی از اسکله جدا میشن و فاصله پیدا میکنن متاسفانه فاضلاب خودشون رو به دریا تخلیه میکنن هست. پروتکل بعدی آلودگی ناشی از منابع واقع در خشکی، منابع واقع در خشکی که میتونه از طریق حالا از راه خشکی باشه یا از طریق هوا بشه. عمده اینها مواد زاید و فاضلاب هاست، حالا فاضلاب خانگی، صنعتی یا کشاورزیه، که تخلیه فاضلاب های شهری و روستایی به آب پسماند های کشاورزیه، آب گرم بعضی از صنایع هست مثل صنایع فولاد که بندر عباس هست یا مناطق دیگه جنوبی کشور یا پالایشگاه ها
که این آبهای صنعتی خب مقدار زیادی فوم یا مثلا آزبست یا عوامل دیگر فلزات سنگین دارن که بسیار خطرناک هستش برای آلودگی آب و کشاورزی. یک مسئله دیگه از فاضلاب‌های شهریه که وقتی به دریا میریزه باعث میشه که خب مرجان‌ها هم از بین برن و نابود بشن. پروتکل بعدی آلودگی ناشی از اکتشافات و بهره برداری بر بستر دریای سرزمین و زیر بستران و فلات قاره که مهمترین آلودگی هایی که توی دریای خلیج فارس وجود داره آلودگی های نفتیه که کشورها در این کنوانسیون به توافق رسیدن که جلوگیری کنن از این کار. مهمترین منابع آلاینده هم خدمت عرض کردم آلودگی های نفتی که توی خلیج فارس اتفاق میفته چیه؟ از طریق برخورد نفتکش ها، چه از طریق برخورد لنگر کشتی ها با خطوط دریایی یا نشت چاه‌های نفت و گاز و یا لوله‌های انتقال به خشکی اتفاق می‌افته که این بیشترین صدمه را دوباره به مرجان‌ها و جنگل‌های حرا می‌زنه. در مورد نفت، حدود 60% ذخایر نفتی دنیا تو خلیج فارس، 90% صادرات نفت از حوزه خلیج فارس انجام میشه. طبق برآوردی که شده حدود سالیانه 40,000 شناور سنگین از خلیج فارس و تنگی هرمز عبور میکنن که نفتکش‌های سنگین هستن. حدود 160 سکوی نفتی هم در خلیج فارس هست که حدود 70-80 سکو فعال هستن و میشه گفت که بزرگترین چالش نفتی بین جنگ ایران و عراق بود که حدود 6 میلیون بشک نفت توی خلیج فارس رها شد و آتش سوزی هایی که بعدش اتفاق افتاد در زمان جنگ ایران و عراق که حتی ایران و مطر دروایی هم دادگاه لاهه برد که در اون حدود 28 میلیارد دلار ادعای خسارت کرد ولی به جایی نرسیده تا الان. و توی خلیج فارس 25 پایانه صادرات، سکوی صادرات نفتی در حال حاضر وجود داره فعال هستن که اینها حجم زیاد هستن و باعث میشن که بیشترین آلودگی را در زمین نفت ما تو خلیج فارس داشته باشیم. یک مورد دیگه هم در زمین نفت بهره برداری نامتعارف نفت و گازه به صورت حفاری هایی که اگر بخوان حفاری چهار را این بود به صورت مدرن انجام بدن هزینه بسیار زیادی داره که در بعضی موارد هزینه حفاری چاه بیشتر از فروش نفت و این چاهه. بنابراین از بیشتر اکثر این 8 کشور خب به امروز از سیستم های متعارف انجام میدن، یعنی چاه را حفاری میکنن مستقیم به پایین میره به مخزن که میرسه به صورت افقی حرکت میکنن و برای اینکه بتونن فشار تامین کنن میان مواد حالا به صورت سیمان، حالا در صنعت بهش میگن سیمان، مثل سیمانی که مواد شیمیایی داره شنوماسه مخصوصه تزریق میکنن داخل چاک باعث بشه شکاف ایجاد بشه و گاز با فشار بیشتری بالا بیاد. یکی از صدماتی که میزنن به آبهای زیر آبهای دریا. یک مسئله دیگه زمانی که حفاری میشه توی دریا به خاطر اینکه هم تاخ خنک بشه و هم دیواره چاه ریزش نکنه از ماده بنا بنتونیت استفاده میشه که چندین سال محیط زیست اجازه نمیده ولی خب جایگزین دیگه نداره، جایگزین دیگه که اقتصادی باشه نداره و شرکت های حفاری همچنان دارن از ماده بنتونیت استفاده میکنن که این هم بسیار مضره بخصوص در زمینه حفاری در دریا. آلودگی پروتکل بعدی آلودگی ناشی از سایر فعالیت های انسانیه مثل شناورهای صیادی. الان آماری که استان هرمزگان داره ارائه میده میگه شناورهای صیادی حدود 5,000 قایق موتوری هست که توی اسکله حقانی وجود دارن که اینا هیچ نظارتی هم به اون شکل روشون نیست و این موتورها هم روغن دارن، مواد نفتی دارن که مدام توی دریا تخلیه میکنن. یک مسئله دیگه توی این حوزه کشور خود اماراته که بزرگترین جزیره مصنوعی رو درست کرده که این باعث شده که مرزهای خشکی جا به جا بشه و روی اکوسیستم اثر گذاشته. یک مسئله دیگه تردد زیادی کشتی هاست که توی این مناطق انجام میشه، باعث می توازن آب به هم خورده
زیستگاه حیوانات به هم خورده مثل لاک‌پشت ها. یک مسئله دیگه تلاش صیادان هستن که به خاطر مسائل سیاسی و مسائل حالا اقتصادی که هستش حجم برداشت ماهی یعنی ماهیگیری زیادی دارن انجام میدن. خب این باعث میشه کشتی های زیادی در خلیج فارس تردد کنن. و یک مسئله مهمتر پرورش ماهی در دریاست، ماهی های پرورشی در دریاست که این باعث میشه عزوت زیادی تولید میشه در دریا که این عزوت زیاد برای درختان جنگل های حرا و مرجان ها بسیار زیان آوره. فضولات ماهی های پرورشی هم که چون مواد شیمیایی بهشون میدن، خود فضولاتشون هم مواد شیمیایی بالاتری دارن نسبت به ماهی های آزاد دریا. این مسائل باعث شده که این ها آسیب هایی که از طریق خود انسان از طریق خشکی وارد آبهای خلیج فارس شده در این مدت. و یک مسئله دیگه خب ورود مستقیم پسابهایی است که از واحدهای آب شیرین کن وارد میشه که بیشترین حجمش الان متاسفانه مال عراق و ایرانه که وارد این سیستم میشه، که همچنان هم ایران هم در قسمت حالا مناطق اصلویه چون حجم زیادی آب در قسمت اصلویه بخواد برای پالایشگاه و مصارف شیرین داره میشه و قسمت زیادی هم در بندرعباس برای ارسال به یزد و قسمت مرکزی کشور برای آب مصرفی. به طب آب شیرین هم غلظت و شوری دریا را بالا میبره و هم برقی که برای شیرین کردن این آب مصرف میشه باعث آلودگی آب و هواست. ماده نوه این کنوانسیون همکاری برای مقایسه موارد اضطراری آلودگیه. ماده ده همکاری های علمی و فنیه که میگه کشورها دول متحد با هم در زمینه علمی تحقیقاتی با هم انجام بدن و با هم رد و بدل کنن جهت بهتر شدن و جلوگیری از آلودگی، که در این زمینه کشورها مطالعات زیادی انجام ندادن متاسفانه. گزارشی که آقای دکتر مرتضوی از پژوهشگاه استان بوشهر ارائه میده میگه که در مورد فلزات سنگی ایران 71% تا الان مطالعه کرده فلزات سنگین موجود در آب. کویت و عربستان و امارات جمعاً 12% مطالعه کردن، بحرین و قطر هر کدوم 8% مطالعه کردن، که بیشترین حجم فلزات سنگین میگه سرب، کادمیوم و ارسنیک و جیوه است که توی آبه که برای ماهی‌ها بسیار ضرر داره. توی قسمت میکروپلاستیک ها در خلیج فارس میگه از مطالعات خیلی عقب هستیم، در مطالعاتی به اون شکل نشده. در مورد رسوبات دریایی مثلا 42% تا الان مطالعات شده. موجزیست خشکی 12%، آب شیرین 9%. و به این شکل مطالعات زیادی در این قسمت متاسفانه نشده در این ماده. ماده 11 ارزیابی محیط زیست. ماده 13 مسئولیت جبران خسارت، که اگر کشورها متحد شدن که اگر کشوری باعث آلودگی شد هم کشورهای دیگه در سطح بین المللی کمک کنن و اون کشور باید جبران خسارت بکنه. و ماده 14 ناشی از حکومت، ماده 16 و بتر. و بعد از این کنوانسیون چند الحاقیه به این کنوانسیون اضافه شده. یکیش الحاقیه‌هایی که خود ایران اضافه کرده، قانون پروتکل راجبه حمایت محیط‌زیست دریایی در برابر منابع آلودگی مستقر در خشکی که در 16 ماده 3 ضمیمه مصوبه 9/1271 پروتکل حفاظت از تنوع زیستی و ایجاد مناطق حفاظت شده است که به این کنوانسیون الحاق شده که مصوبه 28/1991 و پروتکل همکاری منطقی برای مبارزه با آلودگی ناشی از نفت و سایر مواد مضر در موارد اضطرار که مصوبه و که تایید مصوبه کویت در کویت 1357 شمسی. این پروتکل به خاطر هزینه بر بودنش در 2.5 سال اول برآورد کردن که 6.3 میلیون دلار هزینه داره که در عرض این 2.5 سال به صورت اقساط
این 6-8 کشور باید پرداخت کنن که سهم ایران هم از همه درصد ایران هم در این قرارداد از همه بیشتر بوده که 28.4% ایران قرار شده پرداخت کنه که پرداختش هم انجام شده و در حال انجام هستش. یک کنوانسیون دیگه حقوق دریاهاست که به این کنوانسیون الحاق شده و استفاده میشه در این موارد، کنوانسیون 1982 دریاست. و خود کنوانسیون های داخلی و یا قوانین داخلی ما هم چون ایران به کنوانسیون حقوق دریاها را قبول نکرده و عضوش نشده و اونو قبول نکرده، در نهایت اومده در سال 89 قانون حفاظت از دریا و رودخانه های قابل کشتیرانی در مقابل آلودگی مواد نفتی را در سال 89 در مجلس به تصویب رسوندن خودشون. و اصل 50 قانون اساسی که در مورد محیط زیسته، قانون حفاظت از حفاظت و بهسازی محیط زیسته مصوبه سال 53 اصلاحیه سال 71، تمام اینها هست، کنوانسیون ها، پروتکل ها هست، ولی متاسفانه هم خود ایران هم کشورهای منطقه تا به امروز رعایت به اون شکل رعایت نکردن و نتونستن به اهداف این کنوانسیون برسن، چون ما آلودگی های نفتی را زیاد میبینیم و این مسائل هستش. پیامدهایی هم که زیست این آلودگی نفتی در خلیج فارس داره، یک مهمترینش مرگ مرجان هاست، مرگ دلفین هاست که الان داره اتفاق میفته و یکی از بین بردن لاکشت های دریاییه، چون لاکشت ها میان در خشکی تخریزی میکنن، آلودگی اگر زیاد باشه تخریزی نمیکنن یا صدمه میبینن. در نهایت راهکارا و پیشنهاداتی هم که الان محققان فعالان محیط زیست دارن میدن، بیشتر تمرکزی که بعضی از محیط زیست دارن روی مسئله مسئولیت کیفریه، چون اکثر این کنوانسیون ها حقوق های مسئولیت مدنی هستن، به جز حالا کنوانسیون مارپول که مسائل کیفری داره، اون هم فقط بابت نشت نفت از کشتیه. اگر ولی چاخ نفت نشت کنه، اگر اتفاق دیگه بیفته جزء این قوانین حساب نمیشه. پس به خاطر اینکه این کنوانسیون ها و این قوانین مسئولیت کیفری به اون شکل نداشتن، تا حالا اون شکل کارساز نبودن و اتفاقی اگر میفته کشور یا شخص اون شکل مجرم حساب نمیشه که بخواد جریمه بده که بازدارنده باشه، به خاطر همین موفق نبوده. و بیشتر چیزی که الان هستش، باید برنامه تدوین بشه برای محیط زیست و مناطق ساحلی و شناسایی مخاطرات زیست محیطی تو خلیج فارس و این مسئله که شناسایی بشه و روش کار بشه و دانشگاه ها با هم همکاری داشته باشن و شرکت های دانش بنیان که در این زمینه فعالیت میکنن اگر وارد کار بشن، و مهمتر از همه که دولت و خود حکومت جمهوری اسلامی قبول کنه و کشورهای عربی در حوزه خلیج فارس قبول کنن که دریا براشون مهم باشه، میتونن کنوانسیون ها 100% بهش عمل کنن و از آلودگی محیط زیست و آلودگی دریا جلوگیری کنن. خیلی ممنون، تشکر. و سوالی هست در خدمت هست. تشکر از جناب آقای سامانی، ممنونم به خاطر سخنرانی کامل و جامعتون که در مورد اطلاعات در مورد کنوانسیون گفتید. بله، همونطور که فرمودید کنوانسیون در مورد کشور خلیج فارس و حوزه عمان هستش که اینا باید در واقع جلوگیری کنن از آلودگی محیط زیست یا همون منطقه دریایی. ولی یه مسئله که هستش، یه پیشنهاد اینا اومدن یه پروتکل جداگانه دیگه هم وضع کردن، به خاطر اینکه اگر که چون این منطقه در واقع منطقه نظامی هستش، اگر که درگیری جنگی به وجود بیاد کشور این منطقه اجازه ندارن که در واقع اون پالایشگاه نفتی رو مورد هدف قرار بدم. این یه مسئله بودش که عنوان شد بعد از این کنوانسیون کوبک. ممنونم از شما دوستان، اگر که در مورد این کنوانسیون نظری دارید میتونید با ما به اشتراک بذارید. خب، دعوت میکنم از آقای قندیل دادخواه با موضوع سخنرانی اثر سدسازی بر محیط زیست. جناب آقای دادخواه، ماه در اختیار شماست، بفرمایید.
سلام و وقت بخیر خدمت دوستان عزیز. اثر سدسازی بر محیط زیست ایران عنوان سخنرانی امروز بنده است. جهان در آینده نزدیک دچار بحران کم‌آبی خواهد شد. کل موجودی آب در سیاره ما که تحت نام هیدروسفر میشناسیم حدود 1,360,000 کیلومتر مکعب است. نزدیک به 97% از این مقدار آب شور و تنها تقریبا 3% آب باقی مانده آب شیرین است. به همین دلیل دانشمندان سعی داشتن با ارائه روش‌هایی به ذخیره آب بپردازند و از هدر رفتن آن جلوگیری کنند. این امر و در کنار آن تولید انرژی از آب موضع پیدایش علم مهندسی سد به عنوان بهترین روش در مهار آب شیرین شده است که البته در کنار فواید این روش متأسفانه سدسازی اثرات زیانبار زیست محیطی زیادی نیز به همراه دارد که مخصوصا در ایران با توجه به ناکارآمدی اکثریت پروژه ها به دلیل عدم نظارت و عدم مدیریت صحیح اجرای این پروژه ها بیشترین اثرات زیست محیطی را به همراه دارند که سعی خواهیم کرد امروز به تعدادی از این زیان‌های زیست محیطی بپردازیم. تعریف ارزیابی زیست محیطی عبارت است از فرایند و جریان بررسی و مطالعات رسمی جهت پیش‌بینی اثرات فعالیت‌ها و عملکردهای یک پروژه بر محیط زیست، سلامت انسان‌ها و رفاه اجتماعی. این فرایند شامل شناسایی و ارزیابی سیستماتیک پیامدهای پروژه‌ها، برنامه‌ها و طرح‌ها برای بر اجزای فیزیکی، شیمیایی، بیولوژیکی، فرهنگی، اقتصادی و اجتماعی محیط زیست است. این نظارت شامل مراحل طراحی، مراحل اجرای پروژه پس از آغاز بهره‌برداری از آن نیز می‌باشد. انواع اثرات زیست محیطی سدها به طور کلی تاثیرگذاری محیط بر دریاچه سد و سد و همچنین اثر متقابل این سازه و دریاچه آن را در محیط می‌توان در قالب اثرات زیست محیطی سدها مورد بررسی و تحقیق قرار داد. این اثرات ممکن است به چند صورت ظاهر شوند. اثرات فیزیکی و شیمیایی احداث سد. اثرات فیزیکی و شیمیایی یک سد را می توان به صورت زیر خلاصه کرد. اثر احداث سد به عنوان مانعی در حرکت و عبور اجسام شناور و در مسیل رودخانه نظیر درختان، ماهیان و مانند اینها. در این مورد همه سدها اهمیت دارند و بیشترین اثر را در قبال ممانعت از عبور اجسام شناور بر جای می گذارند. وقوع سیلاب‌های زیاد ناشی از رهاسازی آب سریسا و تخلیه کننده موضوع تغییرات عمده فیزیکی و شیمیایی و بیولوژیکی در پایین دست سطح می گردد. تراوش آب از سریسای سد می تواند باعث فوق اشباع شدن آب از گازهای موجود در هوا شود. این حباب‌های گاز در داخل بافت‌های ماهی جذب شده و می تواند باعث بیماری و در نهایت مرگ ماهی شود. فوق اشباع شدن آب از گاز مشکل مهمی در رودخانه هاست. کارشناسان دریافتند که وجود فشار زیاد ناشی از سقوط آب از سریس‌های سد به درون مخزن باعث می‌شود که گازهای اتمسفری در آب محلول شده و مخزن به صورت فوق اشباع درآید. اثر خروج آب گل‌آلود حاوی مواد رسوبی به روی مناطق پایین دست سد و محیط زیست منطقه نیز بسیار مهم است. اثر یک سد بر تغییرات سطح آب زیرزمینی جزء مهمترین اثرات سطح می‌باشد. سدهای مخزنی و برقی و برقابی به دلیل دارا بودن حجم زیادی از آب شیرین از آب بیشترین تأثیر را در این مورد دارند. در دریاچه‌های بزرگ سد با تشکیل مه و بالا بردن نم نسبی در محدوده دریاچه موجب تغییرات آب و هوایی در مقیاس خرد اقلیم می شوند. تأثیر سدهای توریستی بر آب و هوا به علت گسترش وسیع باغ‌ها و ویلاها و جنگل‌های مصنوعی ساخت دست بشر بیشتر از بقیه است. اثرات احداث سد بر رسوبات و بستر رودخانه، اثر احداث سد به عنوان کاهش نسبی یا کلی مواد جامد و رسوبات رودخانه که در مخزن و یا در رسی سد رسوب می کند، این امر توازن طبیعی پتانسیل رسوب گذاری را در پایین دست سد به هم زده و موجب فرسایش شدید مسیر رودخانه پایین دست می گردد. در این مورد سدهای کنترلی بیشترین اثر را بر جای می‌گذارند که بدیل تخلیه مکرر آب پشت سد در موقع سیلابی باشد. در این مورد می‌توان به اثر سد در تغییرات بستر رودخانه اشاره کرد. معمولاً آبی که در پشت سدها ذخیره می‌شود حاوی مقادیر زیادی لای و سیلت است که این لای و سیلت در پشت سدها انباشته می‌شوند و آبی که از سد سرازیر می‌شود فاقد لای و سیلت بوده و سرعت تند این آب در هنگام برخورد به رودخانه باعث تشدید فرسایش رودخانه می شود. سطح اساس پایین ترین
نقطه ای است که یک رودخانه می تواند تا آن را به سر خود را فرسوده کند. هر تغییری در سطح اساس سبب می شود تا رودخانه فعالیت های خود را با آن تنظیم نماید. وقتی در مسیر رودخانه ای ساخته می شود، مخزن سطح سد اساس رودخانه را بالا می برد. در پایین دست شیب رودخانه کاهش می یابد و سبب کاهش سرعت و قدرت حمل آن می شود. در نتیجه رودخانه با رسوب گذاری مواد به سازندگی و بالا بردن مسیر خود ادامه می دهد. این فرایند تا آنجا ادامه پیدا می کند که شیب رودخانه برای حمل بار خود مناسب شود. بنابراین در پایین دست سد باعث پایین بردن سطح اساس رودخانه می شود، به نحوی که باعث فرسایش مجدد کف رودخانه شده و این روند تا زمانی که رودخانه به حالت تعادل برسد ادامه می یابد. وقتی رودخانه به تعادل رسید، این سیستم خود تنظیم شده می شود و هر گونه تغییر در خصوص رودخانه باعث می شود که رودخانه روندی را طی کند تا به نحوی اثرات این تقلیم را این تا به نحوی اثر این تغییرات را خنثا کند. تغییر سطح اساس تا زمانی که رودخانه متعادل می شود که این متعادل شدن هزینه های زیادی بر دوش محیط زیست منطقه می گذارد. اثر بیولوژیکی سطح باعث کاهش غلظت مواد غذایی در پایین دست سطح می شود و اثرات نامطلوبی بر جامعه نباتی و حیوانی آن ناحیه می گذارد. کاهش غلظت مواد غذایی در پایین دست سطح در هر سال نوع سطح مورد بحث برقابی مخزنی کنترل سیلاب و توریستی به یک میزان می باشد. دریاچه سد در بالا دست سد موجب نابودی و زیر آب رفتن پوشش گیاهی و جنگلی می گردد و همچنین باعث از بین رفتن گونه های جانوری و جایگزینی با گونه های سازگارتر می شود. در دریاچه های کم عمق رشد و نمو گیاهان آبی موجب وارد آمدن خسارت به ماهی ها گشته و محیط مناسبی برای تخمریزی حشرات فراهم می کند. لایه‌بندی حرارتی چون جریان طبیعی رودخانه ها در تابستان کم است، بنابراین چند لایه در آب به وجود می آید. یعنی آب گرمتر در بالا و آب سردتر در پایین قرار می گیرد. چون امکان رساندن هوا به لایه های زیرین وجود ندارد، در این لایه ها اکسیژن کاهش می یابد. از آنجا که این لایه ها بسیار سرد بوده و اکسیژن محلول آن نیز کم است، ماهیان نمی توانند در آنجا زندگی کنند. زمانی که آب لایه های زیرین از توربین نیروگاه عبور می کند، چون داره اکسیژن محلول کمی است، می تواند باعث غیر قابل سکونت شدن رودخانه پایین دست سد می شود. به علاوه نبودن اکسیژن در آب لایه های زیرین باعث می شود که بعضی از فلزات موجود در سنگ های اطراف راحت تر در آب حل شوند و این فلزات در رودخانه پایین دست سد آزاد شده و مشکل آفرین شوند. اثر سدهای توریستی بر حیات وحش و پوشش گیاهی بیشتر از دیگر سدها می باشد و این به دلیل حضور بشر در مناطق افراد سد و نیز گسترش وسیع باغات، ویلاها و جنگل‌های مصنوعی می باشد. لیکن سدهای کنترلی سیلابی به علت کوچکتر بودن دریاچه کمترین اثر را بر پوشش گیاهی خواهند داشت، زیرا مساحت کمتری از زمین به زیر آب می رود و نیز اثر کمتری بر آب و هوا می گذارد. اثرات بیولوژیکی سدها بر رودخانه‌ها بر اساس بر حسب اینکه دارای آب‌های ابزاری تند یا آرام می باشند، دارای ویژگی‌های زیستی متفاوتی هستند. هنگام بهره برداری از یک سد، سرعت جریان آب رودخانه در آن قسمت دچار دگرگونی می شود و این تغییرات کیلومترها در پایین دست و بالا دست سد تأثیر خود را می گذارد. به عنوان نمونه جلبکاز گیاهان مهم آب‌های روان به شمار می آیند. معمولاً در بخش‌هایی که سرعت جریان آب زیاد است، این جلبکا از نوع چسبنده هستند و برعکس در پایین دست رودخانه که سرعت جریان آب کاهش می یابد، زمینه برای شکل گیری جلبک‌های فیتوپلانکتونی مساعدتر می شود. در بالادست سد که در دریاچه سد تشکیل می شود، سرعت جریان آب تا حد زیادی کم می شود و این خود باعث انباشته شدن لای و سیج در آن می شود که این مسئله می تواند در حیات جلبک چسبنده تأثیر سوء گذاشته و آنها را نابود کند و با نابود شدن یک حلقه از اکوسیستم، نابودی حلقه‌های دیگر که زنجیره اکوسیستم را تشکیل می دهند تأثیر می بخشد. تأثیر در خودپالایی رودخانه ها. یکی دیگر از مسائلی که در رابطه با رودخانه هایی که به سد وارد میشان قابل بررسی می باشد، تخلیه زباله و فاضلاب های خانگی و صنعتی و هرزاب کشاورزی می باشد. چون در حالت عادی رودخانه خاصیت خود بالایی دارد و می تواند به مرور زمان در طول حرکت بار آلودگی خود را از طریق گرفتن اکسیژن کم کند. سدها باعث می شوند که سرعت رودخانه کاهش یابد تا به حالت سکون در پشت سطح برسد و این موجب می شود که تأثیر
خود بالای رودخانه کاهش یابد و روز زمان بعد از اون ماده آلوده کننده در پشت خطا باعث آلودگی زنداران ساکن در دریاچه سطح و نیز آلودگی خاکهای اطراف سطح گردد. و علاوه بر این چون از آب پشت سطح برای مصارف گوناگون استفاده می گردد، می تواند باعث انتقال این آلودگی به انسان و سایر موجوداتی که در اکوسیستم اطراف سطح زندگی می کنند گردد. اثرات مضر بر کشاورزی. سطح مانع رسیدن رسوب به پایین دست و باعث عدم حاصل خیزی زمین های کشاورزی آن منطقه می شود. آب پشت سطح باعث تغییر در سطح آبهای زیرزمینی و دنبال آن شور شدن زمین می شود. زمین های کشاورزی و باغ‌های حاصل خیز اطراف رودخانه در اثر احداث سد به زیر آب می روند. در ادامه می خواهیم اشاره به سد سیون و گتفن داشته باشیم و اثرات مخرب این دو سد رو خلاصه‌وار خدمتون عرض خواهم کرد. در مورد اثرات مخرب سد سیون با محیط زیست اطرافش نیست می توان بیان کرد که این سد باعث کم شدن حجم آب دریاچه بختگان در نیریز می شود. با خشک شدن دریاچه نیریز پرندگان مهاجر و کوچ کننده هم دیگر به سوی نیریز نیامده، در نتیجه اکوسیستم به هم خورده و کویر به معنای حقیقی آن به وجود می آید و سطحی در حدود 125,000 هکتار بیش از دو برابر مساحت کشور سنگاپور بر سطح کویرهای ایران افزوده می گردد. در حال حاضر این خشک شدن باعث مرگ دسته های زیادی از فلامینگوها شده است. همچنین ساحه‌های پیرامون دریاچه نخست شور همانطور که برخی از آنها هم اکنون شده اند و پس از آنها تلخ خواهند شد، یعنی زه دریاچه را خواهند کشید که دیگر نه تنها کوچکترین سودی برای کشاورزی نخواهد داشت، بلکه باعث ناباروری زمین‌های کشاورزی نیز خواهد شد. با وزش هر نسیمی نمک‌های زمین‌های شوره‌زار کف دریاچه همچون پرده‌ای بر روی زمین‌های کشاورزی کشیده خواهند شد. نمک‌های بادآورده برای تندرستی انسان‌های ساکن و جانوران اهلی و وحشی هم زیان آور خواهد بود و هم بیماری‌های پوستی ریوی و چشمی افزایش خواهند یافت. با توجه به مقایسه اثر زیست محیطی سطح‌های مورد نظر مشاهده می‌شود که در شرایط در نظر گرفته شده و با لحاظ نمودن تنها اثرات مخرب زیست محیطی این سطح، سد کنترل سیراب کمترین و سد مخزنی بیشترین اثر مخرب دارد در محیط زیست منطقه خواهند گذاشت. در ضمن هر چه اندازه سد بزرگتر باشد تأثیرات آن نیز بر محیط زیست بیشتر است. البته پروژه های کوچک سدسازی که از نظر بعد زمانی و مکانی با هم فاصله دارند نیز می تواند دارای اثرات تجمعی باشند و عنوان نمونه کیفیت آب رودخانه و بخصوص اکسیژن محلول در آن را شدیداً کاهش دهند. اما سد گتفن دکه سیاه برزامانده از دولت دهم بر پیشانه محیط زیست ایران است. سدی که مکنون نیز سازندگانش آن را نعمتی برای جوگه خوزستان می دانند. تنها دستاورد این سد برای خوزستان از بین رفتن زمین های کشاورزی منطقه و افزایش 25% شوراب کارون است. نزدیک به چند سال از اعلام نظر تیم تحقیقاتی دانشگاه تهران در خصوص طرحهای الهازبخش سد گتفن می گذارد، اما خبری از الهازبخشی موزه عبرت محیط زیست ایران نیست و سد گتفن هر روز قربانی بیشتری از محیط زیست ایران می گیرد. مهمترین مشکل سطح ایران پدیده فرسایش و تجمع رسوبات در مخازن سطح می باشد که عمر سطح را کاهش می دهد و سرمایه ملی را نابود می کند. در کشور ما بسیاری از بندها و سطح های کوتاه با معماری غیر مهندسی ساخته می شود. در برخی سطح به دلایل سریزی از تجمع رسوب، استفاده از مصالح نامناسب و طرای غلط مؤلفه های زنبی این بند و سطح از بین رفته و غیر قابل استفاده مانده هست. گاهی اوقات در تعریف اهداف سد نیز مغایرت هایی با طبیعت مشاهده می شود. از جمله سد کرج که برای تامین آب تهران اختصاص دارد. آب حوزه آبریز کرج را به محل دیگری انتقال می دهند، لذا اثرات ناگوار آن به صورت افت سطحی آب زیرزمینی، کاهش کیفیت آب زیرزمینی و هجوم آب شور به دشت پایین دست کرج خطر نابودی سفره آبی را در پیش دارد و ناحیه سرسبز شهریار و کرج را به بیابان تبدیل می کند. در مناطق شمالی کشور ایران شرایط مانند کشور سریلانکا وجود دارد و همواره مشکلاتی بر راه ساخت سطح وجود دارد. از جمله این مشکلات می توان نابودی جنگل‌ها، خسارت اراضی کشاورزی، غرقاب شدن روستاها و اجبار در جابجایی مردم، لغزش شبیهاس، تجمع رسوبات در پشت سطح و آلودگی آب را نمود.
در سطح‌های جنوب کشور به دلیل ارتفاع کم منطقه از سطح دریا و مقدار تبخیر نسبتاً زیاد سطح دریاچه، همچنین ورود مواد عالی فاضلاب‌های روستایی، کودهای شیمیایی و زریان‌های سدی با سطحی با مقدار هدایت الکتریکی زیاد و نمک بالا به دریاچه، احتمال لایه‌بندی در دریاچه سد وجود دارد که این امر موجب کاهش کیفیت آب دریاچه خواهد شد. از جمله می‌توان به سد مینا به عنوان نمونه بارز از گندیدگی آب اشاره نمود. برای راهکارهای زیست محیطی می‌توان با انجام برخی اقدامات آثار منفی سطح را کاهش داد. ارائه راهکارهایی برای منابع فیزیکی کاهش هیدروپیک مولدهای برقی آب در سطح حفظ محیط زیست از جمله در دسترس‌ترین روش‌ها برای کاهش اثرات زیانبار سطح می باشد. اما برخی مزایای احداث سطح با وجود ذکر مضرات بسیار سطح دارای فوایدی نیز می باشد که در برخی موارد با رعایت نکات ضروری حفظ محیط زیست و باستانی و برقی نکات احداث آنها مقرون به صرفه می باشد. در زیر به برخی از این فاید اشاره می کنیم. حفظ آب ناشی از ذوب برف و آب باران و استفاده از آن در مواقع مورد نیاز و به حداقل رساندن تلفات آب، تأمین آب ذات مراسف مصارف شرب کشاورزی و صنعتی، کنترل سیراب ها، کاهش خسارات به محصولات کشاورزی، تغذیه سفره های آب زیرزمینی، تولید ذخیره سازی انرژی الکتریکی، تبدیل دریاچه سد به زیستگاه طبیعی و نقش آن در حفظ و حمایت گیاهان و جانوران آبزی و کنار آبزی منطقه، بهبود آب و هوا در مقیاس محلی و سبز کردن بیابان‌ها، کنترل و افزایش دبی‌های کم رودخانه‌ها. نتیجه گیری همانطور که در اینجا بحث شد، سطح اثرات مخرب و همچنین مفید زیادی دارند. سطح در هنگام ساخت و بهره برداری تغییرات نامناسب فیزیکی، شیمیایی، بیولوژیکی، بهداشتی و نهایتاً تغییرات شدید اکولوژیکی را در اکثر نقاط جهان پدید آوردند. سطح‌های چند منظوره داره بزرگترین نقاط قوت ضعف هستند. در کل باید کوشش کرد که اثرات مضر و مفید زیست محیطی و همچنین اجتماعی ارزیابی شوند تا این هزینه به عنوان بخشی از ارزیابی اقتصادی یک پروژه سد ملحوظ گردند. ملاحظه مسائل زیست محیطی در تمام مراحل اجرایی یک پروژه مهمترین وظیفه سازمان حفاظت محیط زیست در کشورهای مختلف جهان است. استفاده از تجربیات ارزشمند سایر ملل که به بهای گزافی حاصل شده است می تواند برای دیگر کشورهای در حال توسعه آموزنده و مفید واقع شده و از تکرار همان اشتباهات در دیگر نقاط جهان جلوگیری نماید. بسیار متشکرم که به صحبت های بنده گوش دادید. بنده مایک رو رها می کنم. سپاس از شما جناب آقای دادخواه، خیلی کامل و جامع هم فواید و هم اثراتش رو فرمودید. در واقع در این قرن اینجوری که دغدغه مردم میشه کمبود آب هست و با افزایش روزافزون جمعیت مشکل تامین آب هم وجود داره و همین دلیل در واقع اون دانشمندان در ابتدا اومدن یک رشته رو به نام مهندسی سد ایجاد کردن که بتونن این آب ها رو ذخیره کنن و یه جوری داشته باشن برای مواقعی که در واقع کمبود آب هست. ولی در کل چیزی که مهمه سد سازی فوایدی داره که خب شما همه رو شمردید به طور کامل و همینطور اثرات منفی هم داره. یکی از اثرات منفیش متأسفانه اینه که اینجا به خاطر سوء مدیریت در کشور ما و اینکه نمیتونن واقعا نظارت کنن بر اون، تالاب‌ها هم از بین بردن. یکی از چیزهایی که یعنی مولدترین محیط های جهان همین تالاب‌ها هستن که تنوع زیستی دنیا در اون شکل میگیره و متاسفانه این تالاب‌ها همه دارن خشک میشن، در صورتی که تالاب به تجدید ذخیره آبهای زیرزمین خودشون کمک میکنن و یه فیلترایی هم برای آلودگی هوا. ولی خب متاسفانه این سدسازی بی‌رویه، یعنی چون دانشی نداره دولت، واقعا من اینجوری فکر میکنم و فقط یک عملیاتی رو انجام میدن و به اون اثرات منفیش، اون عوارضش توجهی نمیکنن که چه آسیبی از اون بر میزنن به محیط زیست، مخصوصا این تالاب مثل تالاب هورور از این که واقعا داره از بین میره. به هر حال ممنونم از سخنرانیتون. دوستان اگر که نظر در این رابطه دارید بفرمایید که مایک رو در اختیارتون بذارید.
بفرمایید جناب آقای خدا خدا بنده. من در ادامه صحبت شما هم به دوستمون، سدسازی برای ذخیره آب و آبخیزداری طرح خوبی بود، ولی متاسفانه توی ایران اتفاقی که افتاده روی یک رودخونه تعداد زیادی سد میزنن، فکر میکنن آب زیادی ذخیره خواهند کرد. دو، سدهایی که بعد از اینم آمریکا به این نتیجه رسید، حتی که شروع کرد حتی به شکستن سدهای خودش، سدهایی الان به درد میخورن که کمتر از 15 متر باشن. ما سدهای بالای 15 متر جز سدهای بلند حساب میکنیم توی دنیا. دنیا رفته به سمتی که سدهای زیر 15 متر بزنه. و سود قسمت برقابیش هم که برق هم تولید میشه، الان با توجه به هزینه اولیه احداث سد بلند که بخواد برق زیادی تولید کنه، قسمت برق هم مقرون به صرفه نیست، چون انرژی های دیگه هست. الان را بهترین انرژی، بهترین تولید برق انرژی های اتمیه که خیلی هم اگر خدا مسائلش رعایت بشه تمیزتر از همه هست، محیط هم کمتر صدمه میزنه. الان دیگه دنیا و اکثر کشورها به اون سمت رفتن که سدهای زیر 15 متر میزنن برای آبخیزداری و ذخیره آب و حالا استفاده های دیگه که کمترین آسیب به محیط زیست بزنه. یعنی متاسفانه تو ایران ما سد بختیاری رو الان داریم میزنیم با 325 متر ارتفاع به عنوان بزرگترین سد جهان که بیشترین صدمات هم خواهد زد. ممنون. ممنون از شما به خاطر اطلاعات کاملتون. سپاس جناب آقای برومن. بفرمایید من در اختیار. با سلام و عرض ادب خدمت همه همکاران عزیز، من نکته‌ای که می‌خواستم بگم که این است که کلاً پروژه‌های عمرانی در کشور ما، حالا چیز کاملا علمی که نیست، ما در همه جای دنیا پروژه‌ای مثل پروژه سدسازی وقتی می‌خواد انجام بشه، شرکت‌های خصوصی که می‌خوان این کار رو انجام بدن، اولین اجازه‌ها و مجوزهایی که می‌گیرن از محیط زیست می‌گیرن و مجوزهای مختلفی میگیرن که بتونن این پروژه ها رو احداث بکنن. ولی متاسفانه در مملکتی که قانون گذارش و اجراش و اینا همه خود دولت هستش، خب طبیعتاً محیط زیست هم که نمیتونه اصلا ده هر چقدر هم که بخواد محیط زیست هم بخواد قضیه رو جدی بگیره و جلوی این قضیه وایسه، چون کل تصمیم گیرنده سرمایه گذار و تمام پروژه کلن دست خود دولت هستش. برای من این کلن بیش از این هم نمیتونیم انتظار داشته باشیم که پروژه هایی مثل پروژه های حالا سد گتوان یا همین سد چمشیر که جدیدن داره الان قضیهش باب شده، واقعا اینا هیچ کنومشون نه علمی هستن و نه کارشناسی شده، اینا فقط برای یه سری منافع خاص برای یه سری از افراد و ارگان های خاص فقط اینا تأسیس میشن. این انتظاری کار علمی ما اصلا از این احداث ها و از این سد سازی ها در ایران نباید داشته باشیم. فقط همین رو میخواستم اضافه کنم به صحبت دوستان. سپاسگزارم از لطفشون. ممنونم از شما. دوستان نظری دیگه در رابطه با سد سازی نیست؟ خب بخش بعدی بحث آزادمون هستش با موضوع هوای پاک. خب هوای پاک رو که میدونید متاسفانه چندین سالی که تو ایران هوای پاک رو ما نداریم، مخصوصا تو کلان شهرها که یکی از اصولی ترین و پایه ترین حق ها، یعنی حقوق بشر هم حق حیاتی که وقتی اکسیژن نباشه من نمیدونم واقعا این تو کشور ما فقط فکر میکنم به این، یعنی اینقدر فاجعه است متاسفانه. خب بحث آلودگی هوا زیاده، من فکر کنم از سال 1989 بود که این اتفاق شروع شد و حالا اون موقع من میشنیدم که به خاطر بنزین و حالا موارد تحریم ها سوخت مازوت و خیلی چیزهای دیگه بود، ولی اوجش یعنی از شروعش از اون سالها بود. حالا من میخواستم ببینم که دوستان میگید اصلا علتهای دیگه این آلودگی هوا چی هستش، دوستان که مشارکت کنم ممنون میشه. بفرمایید آقای برومند، ما درد دارید. باز علاوه مجدد عرضم بزرگ شما که طبق فرمایش شما انسان 3 دقیقه میتونه بدون اکسیژن زنده بمونه، 1 هفته میتونه بدون آب زنده بمونه، 3 ماه میتونه بدون غذا زنده بمونه. یعنی اولین نیاز بشر همون هوای پاک که شما فرمودید، همون اکسیژنی که
اولین نیاز هر بشر برای زنده بودنش، و این خیلی مهمه و اولین در واقع حقی که شما که تاکید کردید بهش. عواملی که داره در واقع آلودگی هوا رو باعث میشه، خب عوامل خیلی زیادی هستش. خب کلا صنعتی شدن، وقتی که انسان داره یعنی طبیعی ما فرایند تکنولوژی داره پیشرفت میکنه، یکی از عوارضی که داره که ناخواسته هم هست همین عوارضی که کارخانه های زیادی تولید میشه و کلا جمعیت وقتی زیاد میشه تکنولوژی پیشرفت میکنه، طبیعتاً آلودگی محیط زیست و در کنار اون آلودگی هوا زیاد خواهد شد. یکی از بزرگترین چیزهایی که میتونه شاملش بشه کارخانجات هستش، ماشین های حالا هستن که سوخت های فسیلی میسوزونن، خود همین تنفس خود انسان های خود جمعیت خودش باعث در واقع افزایش آلودگی هوا میشه، سیگار کشیدن بعضی از حالا افراد هست. ولی خب بیشتر این چیزی که فکر میکنم که تاثیرگذار هست بیشتر مسئله کارخونجات و صنایع هستش که بیشتر داره الان به قول معروف به وضعیت آلودگی هوا رو تشدید میکنه. خیلی ممنونم مایک رحمان. ممنونم از شما، تشکر. ولی ببینید این صنعتی شدن و خب به هر حال افزایش جمعیت و کلا این کارخونه ها و حالا خیلی چیزهای دیگه، اینا باعث آلودگی کلی محیط زیست کره جهان میشه. ولی چیزی که هست تو کشور ما چرا این اتفاق اینقدر زیاده؟ یعنی ما نداریم روزی رو که تهران هوا آلوده نباشه، خیلی به ندرت. واقعا این روزا من میشنوم، نمیدونم، شاید مثلا در ماه یه روز یا دو روز. این چرا؟ خب کشورهای دیگه هم هستن خیلی صنعتی ترن، ولی چرا باید تو کشور ما؟ این دلیلش واقعا چیه که کشور ما به این شکل انقدر درگیر هستش؟ مرسی، ممنون. من مایکروفون میزنم در اختیار آقای خداونده. ببخشید من با مکس میگم تو بخونم شرمنده. سلام مجدد. ببینید مشکلی که هست توی مملکت ما یکی فرسودگی سیستم هاست و صنعت ماست. کشورهای دیگه خود صنعتی هستن، حالا به هر دلیلی بخاطر مدیریتی که دارن و مسائلی که از سیستمشون رو به روز نگه داشتن. ولی متاسفانه ایران سیستم‌های صنعتیش فکر کنم دیگه از مال دهه سال 50 من به صنعت بیشتری صنعتی که وارد ایران شده بین سال‌های 50-55 تا اوایل انقلاب وارد شد، اون سیستم هنوز داره کار میکنه و با کمترین نوسازی به قول معروف. خودروهامون همینطور با کمترین نوسازی دارن کار میکنن. اینها باعث شدن که آلوده بشه. جدیدن هم که خب به خاطر مسائلی که الان هستش، بحث سرماس از طرفی گاز، به خاطر سرما هم فشار گاز تو کشور داره افت میکنه، هم زیرساخت به اون شکل نداریم، همون زیرساخت گاز به پالایشگاه هامون هم فرسوده شده، اوورال نشده به موقع. خیلی از پالایشگاه ها الان در حال اوورال قطعه ندارن و قسمت های اصلا پالایشگاه خوابیده نمیتونن گاز تولید کنن. برای همین رو از این برم قسمت سطح هامون آب ندارن که برق تولید کنن و مجبورن هم در ایچه ها بسته نگه دارن که آب ذخیره کنن. از اون برم مردم برق میخوان، اون بعدن چیکار کردن؟ شروع کردن مازوت سوزوندن که دیگه این خودش شده یک فاجعه بزرگتر. بعد یک مسئله دیگه هم که وجود داره، ما جانمایی کارخونجاتمون، نیروگاهامون، پالایشگاهامون خیلی بده. ما الان مثلا در مرکز کشور اصفهان، یعنی در خود شهر اصفهان دیگه، نمیشه بگیم با فاصله زیاده، به خاطر مسائل سیاسی اجتماعی اینو آوردن. یزد که الان جدیدن اون مانکه پالایشگاه رو آورده نزدیک خودش، پالایشگاه داره، نیروگاه داره، نیروگاه بخار داره که اصلا آلوده ترین چیز همونه. این وری زباهن عمرش فولاد مبارکه است. میریم یزد، مدیران توی یزد میگن ما اگر سنگ آهن ها ما اگر سنگ آهن رو توی یزد احیاش نکنیم به ما عوارض و مالیاتش نمیرسه. برای همین آب از خلیج فارس شیرین میکنن میخوان بیارن یزد و کارخونه ها اونجا بزنن و یزو باهنهای بزرگ مثلا همه توی استان یزد هستش. اینها باعث آلودگی شده شدن، درسته جانمایی نشده، ولی میتونستم به فرض جانمایی کنم، مناطق پراکنده کنن، جانمایی ها بهتر بشه که لاقل تو منطقه اگر آلوده میشه کمترین جمعیت زندگی کنه. ولی متاسفانه جان مایان خوب نیست، از بخاطر مسائل حالا رانت، مسائل سیاسی حزبی هست، اینا همه باعث شده که مسائل پیش اومده. الان هم مشکل اساسی هم که هست برقه. الان دولت میخواد برق تولید نکنه و بده به سمت خونه ها، برق نداره، میخواد
گاز باز هم اصلا خاموشی بده به منازل، باز بر نداره گاز تولید کنه، که الان به این مصیبت گرفتار شده و مجبور شده به صورت مازو سوزوندن و از غاز سنگی سوزونه. ممنون. ممنون از شما، کامل جامع بود. جناب آقای قزل باشمار در اختیار شماست، بفرمایید. میگم باز نیست میکنم. مایکتون آزاد میکنم. صدای من رو دارین الان؟ سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان، وقتتون بخیر، مرسی از زمانی که من دادین. خانم آقا بگی فرمودین که ماهی شاید یکی دو روز ما هوای پاک داشته باشیم. ابتدای صحبت بگم که متاسفانه طبق گزارش هایی که دادن دوستانی که در بحث پالایش دارن رصد میکنن هوای تهران رو، ما از ابتدای 1401 تا امروز دو روز کلا هوای پاک داشتیم در تهران. شهرهایی مثل اصفهان و اهواز و عراق هم متاسفانه وضعیت مشابه تهران رو داشتیم. ما یه ذره بخوایم کلی نگاه بکنیم به این که اصلا چرا آلودگی هوا از چی ناشی میشه. 5 تا عامل رو داریم توی کیفیت شاخص کیفیت هوا که شاخص IQI هست. 5 تا فاکتور رو بررسی میکنن که بررسی 5 تا فاکتور میگن که حالا هوا آلوده هست یا سالمه یا ناسالمه. یکیش ذرات معلقه، یکیش دی اکسید نیتروژنه، اوزون سطح زمین هست، مونوکسید کربن و دیوکسید گوگرد. این 5 تا شاخص که در من در کل دنیا هم بر اساس این 5 تا میسنجن. اینا رو داشته باشین در کنار. افراد ناآگاهی که حالا مثل دادستان تهران مثلا اومده چند روز پیش عنوان کرده که آلودگی هوا تقصیر مردم هست و به دلیل رفت آمدها و سوختی که مردم دارن استفاده میکنن و در واقع اشاره کرده به همون ذرات معلق، گردن ذرات معلق. متاسفانه افرادی که باید آگاه سازی و شفاف سازی کنن و ازشون انتظار میره که در جایگاهی که هستن مثل معاون محیط زیست، این افراد هم در واقع میان مسائلی رو مثل وارونگی هوا، همون اینورژن رو در واقع علت آلودگی هوا مینام. در صورتی خب این چیزهای خیلی سطحی است و اصلا علت های اینها نیست چیزایی که میگن. در روزهای اخیر باز من دارم اشاره میکنم به صحبتایی که تو این روزها در خصوص آلودگی هوا عنوان شده. عنوان کردن که آقای شاهسوانی رئیس گروه سلامت هوا در وزارت بهداشت در یک مصاحبه تلویزیونی هم اعلام کردن برای اولین بار که ما طی سالهای اخیر بحث دیوکسید گوگرد رو داشتیم که باعث آلودگی هواست، منتها ما این رو از سوخت خودروها حذف کردیم و پیشبینی میکردیم که با این حذف گوگرد از سوخت خودروها ما بتونیم که هوای سالمتری داشته باشیم، ولی الان باز مشاهده میکنیم که نده. سوخت گوگرد رو ما حالا به عنوان خودشون که عنوان کردن از سوختهای بنزین و اینا هم که حذفش کردن، تنها چیزی که الان مونده بحث مازوتی است که دارن میسوزونن و این رو اشاره کردن بهش آقای محمد مهدی میرزایی مسئول پایش هوای سطح تهران. اعلام کردن از بین روزهای 22 تا 25 آذر ماه امسال بالاترین سطح گوگرد رو در طی 7 گذشته ما در تهران تجربهش کردیم که بیشترین روزش هم 24 آذر امسال بوده که بیشترین سطح گوگرد رو ما در هوای تهران متاسفانه داشتیم و این هم باز در یک برنامه تلویزیونی برای اولین بار اعلام کردن که این گوگرد موجود در هوا هم در واقع برمیگرده به همون سوخت‌های فسیلی است که در اختیار نیروگاه‌ها و کارخانه‌ها قرار دادن و فک پلم کردن کارخونه هایی رو که از این سوخت های مازوت استفاده میکنن و الان متاسفانه مجددا برگشتن و دارن مازوت میسوزنن به خاطر کسری گازی که دارن و علت اصلیش در این روزها این هست و متاسفانه موضوعی که این باید شفاف سازی بشه و اطلاع همه هموطنان برسه.
تمام گیرسر، این که ما متاسفانه شاهد پیک هشتم کرونا هم هستیم در ایران این روزها و این شده مزید بر علت، و آلودگی هوا، چیزی که از وزارت بهداشت اعلام کردن، آلودگی هوا باعث افزایش 9% مرگ و میر همراه با کووید 19 خواهد شد که بسیار غم انگیز است. مرسی از زمانی که در اختیار من قرار دادین، متشکرم، آگاه رحم میکنم. مرسی از شما، ممنونم. جناب آقای جعفری، ما که اختیار شما است، بفرمایید. با سلام خدمت همه همکاران عزیز، صدای من هست؟ والا میگه خانه از پای بست و ایران است. طبق معمول همیشه و هر روز کشور ما، اینکه کلن همه شریان‌های اصلی کشور افتاده دست سپاه پاسداران و سپاه پاسداران هم به هر حال میتازونه و به شکلی داره به اصطلاح سرکوب میکنه. سرکوب فرق نداره، یه جایی هست که با باتون مردمو به اصطلاح سرکوب میکنن میزنن، یه جایی هم هست که با آلودگی هوا این کار انجام میدن و یه جایی هم هست که با پخش مواد بیولوژیکی متاسفانه باعث ایجاد مشکل برای مردم میشن اینا. خب یه گروهی هستن که اصلا نه سواد سیاسی دارن نه سواد رسانه‌ای دارن و تنها به اصطلاح چیزی که یاد گرفتن اینه که سرکوب بکنن، حالا به روش‌های مختلف. اینم یه بحثشه دیگه، قشنگ همه اطلاع دارن دیگه، اعلام کردن که زمستان سخت برای اروپا، که در واقع یه کلایی بود که روسیه سر ایران گذاشت و قرار بود که ایران سوخت بده به اروپا، ولی آقای پوتین در اومد گفت که نه، شما این کار نکنین، بذارین به اصطلاح زمستان برسه و اونا مجبور میشن از شما با چند برابر قیمت این سوختو بخرن. و با الان داستانی که به اصطلاح پیش اومده، خب دوستان تقریبا همه اشاره کردن به این قضایا که خیلی از صنایع و کارخونه ها به خاطر اینکه گاز سوز بودن، متاسفانه به خاطر افت فشار گاز و مشکلاتی که به اصطلاح داشته، مجبور شدن که تعطیلش بکنن و به جاش رو آوردن به همون مازوت سوزی، که مازوت سوزی خودش تقریبا لایه های خیلی به اصطلاح پنهانی داره که بعدها مشخص میشه. یعنی یکی از به اصطلاح دلایلی که 100% در آینده نزدیک باعث ایجاد یه سری سرطان هایی خواهد شد، بحث همین مازوت سوزی هست که مردم خیلی ازش فعلا بی اطلاع هست. و وقتی که مسئولین کشور خیلی راحت دروغ میگن، یعنی اینا کلن تو این 44 سال تو هر زمینه ای که آدم نگاه بکنه نا غیر از دروغ چیزی تحویل ندادن. همین چند روز پیش به اصطلاح وزیر کشور وقتی اعلام میکنه که اصلا کی میگه که لباس شخصی وجود داره برای سرکوب مردم، خب راحتی هم این ورمیان به اصطلاح قضیه غیر استاندارد بودن سوخت رو مطرح میکنن، اینکه اصلا کی گفته که سوخت ایران غیر استاندارد، نه سوخت ایران خیلی هم استاندارد هست. و حالا اگه که درصد بخوای بگیری و اینا، خب مشخصه که چه به اصطلاح موادی درش روزانه تولید میشه، مهمترینش همون سربی هست که به اصطلاح تو سوختایی هست که الان تو ماشینا استفاده میشه، و اینم باز یکی از عواملیه که باز قطعا در آینده نه چندان دور باعث خیلی از سرطانهایی میشه که کشور و مردم ما دچارش خواهند شد. ممنونم از اینکه مایی که در اختیار من قرار دارید. ممنون از شما، سپاسگزارم. جناب آقای شایان، مایک در اختیار شماست، بفرمایید. سپاس از شما خانم آقا بیگی عزیز، ممنون.
طبق گزارش اولی که اول جلسه بنده گفتم، بیشترین گزارش نقض و موارد نقض اتفاقا راجع به همون آلودگی هوا و هوای پاک بود و بنده نظرات همکاران رو گوش کردم. شخصا با آقای خدابنده و آقای قزلباش موافقم که آقایون و مسئولین میندازن تمام اینا رو گردن ذرات معلق و مردم، گرچه الان به خاطر ذخیره کردن گاز و تولید نکردن برق این مازوت سوزی رو انجام میدن و یک جور میخوان این کسری خودشون رو در زمینه کمبود گاز در کشور جبران کنن و متاسفانه این شفافسازی و آگاه کردن هم به صورت جمعی و کامل نیست و خیلی از نهادها و مسئولین هم میخوان در این زمینه جا خالی کنن و متاسفانه همه موارد به سمت مردم کشیده میشه. سپاس از شما. سپاس از شما. آقای جناب قبولون بفهمون. ما تحتیل شما بفهم. عرض ادب مجدد. عرضم به حضور شما که من از یه جنبه دیگه میخوام به این قضیه نگاه بکنم و اینی که ما متاسفانه بین نشدن و نخواستن خیلی فاصله زیاده. ما اصلا نمیخوایم هوای پاک داشته باشیم، یعنی خود مسئولین و تو حکومت جمهوری اسلامی اصلا مثل این که این هوای پاک براش یه منبع درآمد خیلی خوبیه و از این بابت، یعنی موضوع هوای و از این بابت خیلی داره درآمدزایی خیلی خوبی هم داره، برای خودشون هم به قول معروف یه دکونی هم وسط باز کردم. من این سه گزارشاتی داشتم میخوندم، این رو خدمتون بخوام بگم اینه که ببینید ما الان 5 ساله که قانون هوای پاک تقریبا تصویب شده، ابلاغ شده به ارگان‌های مختلف. ما دو قش در واقع صنایع داریم، یه صنایع خصوصی کوچیک هستن، یه صنایعی این که وابسته به سپاه و صنایع بزرگ هستن که بزرگترین آلوده ها یا بزرگترین مراکزی که دارن آلودگی رو تولید میکنن مراکز بزرگ هستن نه کوچیک. اینا اومدن تو اخبار ما میشنویم که فلان مرکز رو به خاطر اینکه آلودگی داشت مثلا بهش اخطار دادیم، ما فلان کار رو کردیم فلان کار کردیم، ولی تو این 5 سال تو 23 تا از صنایع بزرگ که مال خود دولت هست و مال خود سپاه هستن اومدن یه دفتری در واقع یه بخشی رو در این صنایع درست کردن به نام اجرای قانون هوای پاک و اینها در این چندین سالی که این قانون تصویب شده میلیاردها دلار پول گرفتن برای اینکه این قانون تصویب اجرا کنن و نه تنها هیچ سودی هم نداشته، تازه هر روز هم می‌بینیم داره بدتر میشه. یعنی عملا فقط یه دونه به اسم اینکه هوا خیلی کثیفه و ما باید این هوا رو به قول معروف یه قانونی هم اومدن تصویب کردن که همه فکر کنن که مثلا دارن اینا یه کاری انجام میدن، ولی در واقع یه دونه مرکز درآمدزایی برای خودشون درست کردن که یه عده این وسط این چندین هزار میلیارد اینا فقط پول گرفتن و هیچ کاری هم نکردن. اینا دقیقا 23 تا صنایع هستن که این در واقع دفتر اجرای قانون هوای پاک در واقع دارن و دارن یه عده اونجا دا استخدام کردن، یه عده دارن حقوق میگیرن و معلوم نیست اصلا این پولا داره کجا میره و چه اتفاقی میفته. و یه مسئله دیگه، ببینید شهرداری الان اومده عوارض مثلا قطع درختار رو خیلی بیشتر کرده، عوارضی که سری عوارضی رو این چندین سالی که اضافه تر چندین برابر کردن به اسم قانون در واقع اجرای قانون هوای پاک. و به گفته خود شهردار تهران درآمد شهرداری در سال گذشته 2 برابر شده از بابت در بابت این هزینه هایی که بابت در واقع این اجرای قانون هوای پاک گرفته چهر داریم از به صورت مالیات هایی که از مردم گرفته. ولی واقعا شما اصلا ببینید کجا اجرا شده، چی کار کردن، بعد خودشون میان میگن که ما در اجرای قانون هوای پاک ضعیف عمل کردیم و اتفاقی هم نیفتاده. من احساس میکنم این تمام این قوانینی هم که اینا دارن صحبتشون میکنن و ما میشنویم فقط یه چیزیه برای اینکه عوامو یه خورده آروم کنن که مثلا ما هم به فکر هستیم و میخوایم داریم انجام میدیم یه سری کارهایی. اولا هیچ در واقع همتی در مسئولین برای اجرای هوای پاک من نمیبینم و فکرم نمیکنم که اینا اصلا بخوان که
این منبع درآمد خوبی که برای خودشون درست کردن و این افرادی که این وسط دارن به این اسم در واقع درآمد دارن بخوان این قضیه رو واقعا اجرایش بکنن. خیلی ممنون از وقتی که به من دادی، سپاسگزارم. من لحو میکنم. ممنون از شما جناب رومن. متاسفانه چیزایی رو که میگید دقیقا درسته، منم موافقم با حرف شما جناب آقای جعفری. دوستان همه افراد زدن، همه اینا تأثیر گذاره، ولی به نظر من همون حرفی که آقای جعفری زدن، خانه از پایور ایران است، یعنی هیچ کاری دیگه نمیشه. واقعا این ویرانی انقدر گسترده است که تو هر بخشی، خب دیدیم دیگه، الان داریم میشنویم، دلسوز که نیستن، یعنی دارن یعنی همه رو از بین میبرن. خودمون دیگه اخبارا و این اعدام‌ها و این چیزایی که اتفاق افتاده رو داریم میبینیم. پس اینا براتون اصلا مهم نیست، واقعا براتون مهم نیست که بخوان مدیریت بکنن، یعنی میتونن کنترل کنن. الان من میخواستم این سوال رو بکنم، وظیفه مردم چیه؟ ولی واقعا اصلا دلم نمیاد بپرسم مردم چقدر باید تحت فشار باشن، چقدر باید هماهنگ باشن، چقدر باید انجام ندن. آیا اون کسی که، خب درسته اگه ما بگیم مثلا به خاطر آلودگی هوا از وسایل شخصیشون استفاده نکنه، خب دولت از اون بعد چه تحصیلاتی میده که اینا نمونن تو مسیرها تو خیابون؟ الان که همه از وسایل شخصیشون استفاده میکنن، وضعیت های مترو به اون شکل، یعنی در و بسته نمیشه. به هر حال من بیس همه اینا رو یعنی بیکفایتی دولت میدونم. یعنی اگر که دولت واقعا میتونست، یعنی دولت دلسوز و مردمی بود، قطعا ما این هوای آلوده رو نداشتیم. در صورتی که سازمان بهداشت جهانی اعلام کرده که این ذرات معلق عامل اصلی مرگ میده. حالا همون سونامی سرطانی که میگن، آدم اصلا دوست نداره تو بگه، واقعا تو ایران زیاد شده، مخصوصا تو کودکان. خب که قدیم ما اصلا این چیزا نبوده، ما نمیشنیم، ولی الان خیلی زیاد شده متاسفانه. خب این ذرات هم هیچ جوری نمیشه از ورودش به بدن جلوگیری کرد. به نظر من این بحث اینقدر گسترده است، یعنی یه ویرانی کامل دیگه برای کشورمون. اینکه حالا یه مثلا چه میدونم بگم، یه آلودگی هوایی داشته باشیم که حالا بخوایم ما مشارکت کنیم، مردم سطح آگاهیشون بره بالا، دیگه از این حرفا گذشته. یعنی اینا یعنی خودشون نمیخوان که به قول شما، به قول آقای برومند، بخوان که اصلا خدمت بکنن. خدمت نمیکنن، دارن ویران میکنن. یه واقعا نمیدونم واقعا بعد چی بگم، متاسفم واقعا. جناب آقای قزلباش، من مایکو در اختیار شما میذارم، بفرمایید شما نظرتون. مجدد سلام عرض میکنم پیرو حرف شما و آقای برومند. من یه نکته بزنم اسم خواستم بگم، اینکه این پروژه هوای پاک رو از سال 96 استار زدن در دولت و چند تا بخش های مختلف داره، یعنی از شهرداری، زیباسازی، محیط زیست، حتی واحدی از مجلس شورای اسلامی، دادستانی، وزارت کشور، چند تا ارگان های مختلف هستن که به صورت یک هیئت جمعی قراره این کار هوای پاک رو انجام بدن. متاسفانه همونجور که شما اشاره کردین خانم آبرگی، یک نفر الان در این شرایط حساس و بحرانی نمیاد پاسخ بده. یعنی همون محیط زیست، اصلا فقط فرض کنید محیط زیست باشه، اصلا شهرداری هم نیست، مجلس هم نیست، قدر از این، یک نفر الان نمیاد به عنوان یک اعتراضی شفاف بکنه که بگه آقا علت اینه، راهش اینه. طبق معمول همون سیاست همیشگی، کی بود من نبودم، گردن اون گردن اون. و اصلا از جالب که خود محیط زیست که متولی اصلی این امر هست، از پایه کلن هاشا و کلا اصلا همچین چیزی اصلا مازوت نداریم ما کلن. بس ذرات معلق هست، وارونگی هوا، یعنی چیزی که سالهای سال ما در واقع بهمون گفتن که بس وارونگی هوا سوی زمستون اتفاق طبیعی میفته، ولی خب ما کشورهای بزرگتر از ایران داریم که در نظر صنعت و تولید که توی زمستان‌های بدتر از ایران هم بحث وارونگی هوا رو نداشتن و کنترل کردن و مدیریت کردن. و به نظر من بحث مدیریتی است، مثل بقیه مسائلی که نتوانستن اینها درست مدیریتش بکنن، مثل مسائل آب، مثل سدسازی که دوستان اشاره کردن ابتدای بحث. این بحث مدیریتی است که متاسفانه ما این مدیریت رو نداریم در جامعه. سپاس از شما مجدد. سپاس از شما جناب قزلباش. بله متاسفانه اصلا
واقعا رمقی نمونده که دیگه از ایران از کجا بگیم. حالا محیط‌زیست یه بخششه، ولی واقعا چجوری بگیم، وقتی که حالا من میگم حقوق بشر، حقوق انسان ها پررنگتر از بر محیط‌زیسته، و وقتی که انسانی نباشه محیط‌زیستی نیست، وجود نخواهد داشت. ولی متاسفانه دولتی داریم که دیگه میدونیم دیگه، الان همه وضعیت رو میدونیم، نه تنها هیچ کار مفیدی برای کشور نکرده، فقط به قهقرا پیشونده و متاسفانه کشور به نابودی رسونده. دوستان اگر که در مورد بحث هوای پاک دوستان نظری دارن بفرمایید، اگر که نه ختم جلسه رو من اعلام کنم. خب تشکر میکنم از تمام عزیزان و حاضرینی که در این جلسه ما رو همراهی کردن و همچنین از مهمانانی که در این جلسه حضور داشتن. تشکر میکنم از کسانی که در این جلسه ما رو پشتیبانی کردن، خانم نادیا مشرف منشی جلسه در بخش ضبط صدا و تدوین، جناب آقای علی برومند و خانم نادیا مشرف، ادمین ها خانم روزا جهانبین و خانم ایان دکتر کیا. من پایان جلسه رو در ساعت 22 دقیقه به وقت اروپای مرکزی اعلام میکنم. تا جلسه دیگر خدا نگهدار. خانم مواشریفر، خانم بیرجندی، دایی رو لطفا قطع بفرمایید.